برفباری که امروز باریده و از خداوند شکرگزار هستیم که یک نعمت خدا بالای ما فرستاد و این برفباری میتونه که مریضی ها را از وطن ما گم کنه و از غبار آلودگی که در فضایی که آلوده است میخوایم این فضا از آلودگی این برف باران میتونه که این فضا را صاف و پاک بسازه و محیط ما میتونه که در این برفباری پاکتر شود. برف شکر الحمدلله برف به وطن ما به ملت ما به چیز بسیار مفید بسیار فایده‌مند. هر کارش مریضی سردردی جوری ناجوری کل از خشکسالی است. دیگه خداوند رحم کنه که دگام برف دیاد دگام رحم خدا شود. خدا خیر ما رو پیش بره. خدا به خیر به خوبی به سلامتی به جان جور زمستان سلامتی کنه. در کابل بسیار زیاد برفباری است و ما خواستیم که دیگر هم برفباری شود. از خدا میخواهیم و به صحت ما به شهر ما بسیار زیاد فایده است که ما از مریضی نجات می‌یابیم. برف میبره ما برف خوش داریم و برف جنگی هم میکنیم.